آموزش امروز ما ترکیب کیت EC با تکنسیوم محلول برای بیماران کلیوی در پزشکی هسته اسپکت. این کیت به اسم EC شناخته میشه یا اتیلن دیسیستین. 1 میلی گرم ماده مؤثره تو این کیت وجود داره و تقریبا یه تفاوتی با بقیه کیت‌های پزشکی هسته‌ای داره تو اسپکت که از یه کیتی که 1 میلی گرم ماده مؤثره داره و یه کیتی که یه بافر توش هست و باید این بافر رو برای ترکیب بهتر تکنسیوم با پودر EC یا اتیلن سیستم میخوایم انجام بدیم باید داشته باشیم این بافر رو. دمای نگهداری اینها 2 تا 8 درجه است، یعنی در دمای یخچالی استفاده میشه. زیر 18 سال موقعی که میخوایم تزریق براشون انجام میشه با حتما زیر نظر پزشک باشه. اگر زنان شیرده به اجبار باید این تحت این تشخیص قرار بگیرن، حتما باید تا 24 ساعت شیردهشون قطع بشه، چون این کیت یکی از راه‌های اصلی خروجش از بدن و ماده تکنسیوم از بدن از طریق ادرار خارج میکنه، بنابراین باید ادرار توی یورین بگ جمع بشه و اون امها بشه در تانک‌های سپتیک یا سرویس‌های بهداشتی مخصوص بیمارانی که ماده رادیواکتیو بهشون تزریق میشه. حد اکثر زمانی که پس از آماده سازی میتونیم از این کیت‌ها استفاده کنیم، یعنی محلول تکنسیوم به علاوه EC 4 ساعت بیشتر نیست. ما در مرحله اول 100 میلی کوری از تکنسیوم رو که 2 تا 3 میلی لیتر هست به این کیت اضافه میکنیم و 5 دقیقه میذاریم تا دمای محیط انکوبه بشه. بعد از 5 دقیقه 2 میلی لیتر از این بافر رو به ترکیب پودر EC و تکنسیوم اضافه میکنیم و میذاریم 1 دقیقه به صورت تکانهای آرام با هم دیگه ترکیب بشن و محلول بشن و سپس 20 دقیقه میذاریم کیت نهایی در دمای اتاق بماند. بعد از 20 دقیقه قابلیت استفاده رو داره و برای بیمارانی که مشکلات کلیوی دارن استفاده میشه. خب تکنسیومی که ما از ژنراتور میلکینگ کردیم اینجاست. ما باید با این دوز کالیبراتور اندازه‌گیری کنیم. این تکنسیوم رو در دوز کالیبراتور قرار میدیم. 330 میلی کوری دوز یک ما تا 8 سی سی تونستیم تکنسیوم محلول داشته باشیم. اینو میبریم برای آماده سازی کیت EC اتیلن دیسیستین. خب ما این سرنگ رو باز میکنیم. این تکنسیومی که ما میلکینگ کردیم از ژنراتور، اینم کیت EC که این حلقه بالا رو که آلومینیومیه یا استیله از این جدا کردیم. الان قابلیت تزریق داره. من بین 2 3 میلی سرنگ 5 سی سی میکشم. اگه دقت کنید ببینید که 2 سی سی کشیدم. دوز رو اندازه‌گیری میکنم. خب این تو دوز کالیبراتور رو میلکینگی که انجام شده رو سرنگ کشیدم اندازه‌گیری میکنم. 84 تاست. من گفتم حد اکثر 100 میلی کوری توی 2 تا 3 سی سی. من 2 سی سی با 84 میلی کوری کشیدم و الان باید به اون قسمت پودری اضافه کنم. خب این 84 میلی کوری رو تو 2 سی سی به این کیت اضافه میکنم. میبینید مکش داره صورت میگیره و یه تکون میدیم تا این پودر کاملا حل بشه. 5 دقیقه میذاریم بمونه. خب یه سرنگ 2 سی سی برمیداریم از این بافر. اول ما قسمتش رو جدا میکنیم. قسمت وسط میذاریم 2 سی سی رو کاملا میکشیم. خب این 2 سی سی رو همینجا به این کیت اضافه میکنیم. اینجا حدود 1 دقیقه بعد هم بزنیم. بعد از 1 دقیقه میذاریم این 20 دقیقه در دمای این بافر رو برمی‌داریم برای استفاده بعدیمون.
و این کیت رو حدود 20 دقیقه میذاریم میکرو میشه در دم ماه تا بتونیم برای بیمارا استفاده کنیم با اون دوزی که برای هر بیمار مشخص میکنیم میکشیم، دوز کالیبراتور اندازه‌گیری میکنیم و بیمار مربوطه تزریق.